امام علی علیه السلام میفرماید که راه درست و صحیح به دست اگر میخوای بری این است که فقط و فقط تو مشوره کسته کنی. لذا فرهنگ مشورت در من معاشره‌ازم و من سوسایتی‌ازم باید رواج پیدا کنه. امام علی علیه السلام در یک جای دیگه میگه ولا مظاهرت اوثق من المشاوره. پشتوانه بسیار مطمئن و پشتوانه بسیار تکیهگاه بسیار اطمینان بخش اویه که مشوره انسان باید کنه. از مشورت بیشتر زیاد انسان نمیتونه گو پشتوانه پیدا کنه، گو تکیهگاه کسته پیدا کنه. اگر انسان میخواد خطاهای خوره، گناههای خوره، مشکلات خوره، کمبودیهای خوره او را شناسایی کنه، باید کسته مشوره کنه در زندگی خود. امام علی علیه السلام میفرماید هر کس که با صاحبان اندیشه و با صاحبان عقل مشوره کنه راه درست رو انتخاب کرده. مشوره قدر مهم است از من که انسان را نمیله پشیمان چونه. آینده انسان، مستقبل انسان، فیوچر انسان نمیله که انسان پشیمان چونه. امزو خاطر در روایات است که از صاحبان عقل مشورت کو تا از لغزش و پشیمانی محفوظ بمنی. لذا برادران من، عزیزان من، در سرزمین کربلا و سیره معصومین علیهم السلام این نکته بسیار واضح و روشن است که انسان در زندگی خو انسان باید مشوره کنه. البته طبق روایات با انسان با کی مشوره کنه، صفات از او افرادهایی که انسان میخواد که از او مشوره کنه اونها کی باشه، این بسیار مهم است. اگر اهمیت مشوره را پروردگار عالم یا روایات در موگه، از او طرف ایرم موگه که باید ما کس کی مشوره کنم، خصوصیات کرکتریستیکس افرادها چطور باشه که ما از نام مشوره کنم در مختلف امور زندگی. یک گروه میخواد اقدامات فرهنگی کنه، باید بعضی از خصوصیات من از گروه افرادهاش موجود باشه، تب جا که اونها دیگه نتیجه رسیده میتونه، تب جا که اونها دیگه مقصد که مقصد رسیده میتونه. اگر این خصوصیاتی که علی بیان منم اگر اینها نبود انسان نمیتونه در از او مقصد و اهداف خو مثلا یا اهداف فرهنگی خو یا اهداف سیاسی خو برسه. امام حسین علیه السلام وقتی که ما بهترین اصحاب مرا نصیب شد به خاطر امزی بود از من که اونها او صفاتی که در خدمت شما بیان منم اونها موجود بود و امام علی مقام از اونها مشوره میخواید رو مشوره میگرفت. یک از افرادهای باید انسان مشوره کنه که با ایمان باشه، الا الذين آمنوا، یعنی مستاق از این باشه که ایمان به خدا داشته باشه، خدایی باشه، خدا. انسانی ایتیست، انسانی که سیکولر باشه، انسانی که دنیا پرست باشه، از اون انسان مشوره باید نخواهد. از کی مشوره بخواهد؟ از اون کسی که مشوره بخواهد که با خدا باشه. حضرت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم میفرماید از افرادهای با ایمان مشورت کو، همراهی از نباش که زندگی است تو سودمند است، از مشوره از نه تو فایده اٹھاو منی. از افرادهای با ایمان. یک. دو، انسانی با تقوا، انسانی که پرهیزگار است، انسانی که گناهکار نیه، انسانی که ترس در دلش است. اگر تو از افرادهایی که با تقوا هست از نه اگر تو مشوره کنی اونجا تو سود میگنی. چرا؟ چون انسانی با تقوا خیانتکار نیه. انسانی با تقوا هر چیزی که برای خود خواسته فایده است تو را مد نظر گرفته تو را مشوره میده. نه انسانهای دنیا پرست، نه انسانهایی که اصلا تقوا اما بوی تقوا هم که استمنی وجود انسان نمیگرنه، انسان از نه بوره مشوره بگیره. و مو در من زندگی خو بعضی از افرادها را میگرنیم که از افرادهای مور مشوره میگیره که اونها صاحب تقوا نیست. ای دو. سه، انسان از افرادهای مشوره بگیره که صاحب عقل هستن، صاحب خیرت هستن. در فارسی میگه صاحب عزیزن که از عقل خوب بیشتر در مسائل سیاسی و فرهنگی و خانگی و دیگه فردی استفاده مونن. لذا ما این چیز را باید توجه کنیم که از افرادهای ما مشوره کنیم که صاحبان عقل باشه. در من روایات هم تاکید شده از صاحب خیرت گفته امام علی علیه السلام، نه مطلق از افرادها که تو برو مشوره کو، مشوره بگر کسته. سه. چار، از افرادهای مشوره کو که تجربه داشتن. شما تو خیلی زنی من زندگی انسان یک دفعه گیر انسان مایه
ما نمیتونم 10 سال 20 سال تجربه کنم از بعد از این تجربه استفاده کنم از بعد برم زندگی خود پیش ببرم. نه، ما از افرادهای باید مشوره بخوایم که صاحبان عقل و این صفات است لیکن تجربه داشتن، اکسپرت هستند در فلان فیلد، در فلان مثلا در مسئله فرهنگی بسیار اکسپرت است، در مسئله سیاسی اکسپرت است، در مسئله کارهای خانگی اکسپرت است. امروز دنیای تخصص است، باید از افرادهای مشوره کنی که او فیلد امروز او بسیار زیاد اکسپریانس کسب کرده، ما باید از اونجا برم مشوره باید بخوایم. 4 5 انسان باید مشوره کنه از انسانهای رازدار، انسانهایی که رازدار است. انسان یک وقت مسئله فیملی خو مورا گیرشی مگه سبا روز امکان داره او ناراضم شونه لیکن رازدار باشه، خصوصیت رازداری با بینش موجود باشه. نه باید نیه بعض انسان ها ولی که یک گب از این زد گبر دمنه شیکم خو کس نمیگیره مورا فلان سیم نفر مورا مگه. بعضی از زنها کس میتره، بعضی از مردها حتی میترسته. رازدار انسان فردی را از چی مشوره بخواه که رازدار باشه، نه اینکه فوراً بوره مطلب را در فلان جای بوره برسندنه. ای 5 6 انسان از افرادهایی که است مشوره کنه که خیرخواه باشه، خیرخواه مردم باشه. معنی رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم خیرخواه مردم بود. امام حسین علیه السلام اگر قربانی بود داد به خاطر اینکه خیرخواه مردم هسته، خیرخواه مردم بود. امام زمان علیه السلام خیرخواه از موسته. این ماده خیرخواه و این امو نکته خیرخواهی منی بسیاری از افرادها موجود است. انسان باید تلاش کنه، انسان باید جستجو کنه، این خیرخواه را باید پیدا کنه. 6 انسانهای دوراندیش، انسانهایی که صاحب تزیه هسته. مسئله فیملی اگر پیش مایه انسان از فردی مشوره کنه که دوراندیش باشه، تجربه که گفتم داشته باشه، صاحب عقل که باشه، دوراندیش باشه، بینگرنه که تو در فلان کاره که در شروع منی تو نتیجه کار توی نیه. خودشی هم کارهای که انجام میده دوراندیش است. معاویه لعنت الله علیه امر عصر کنار خو قرار داد. چرا؟ چون دوراندیش بود. افرادها را تزیه میتونست که افرادهایی که در زیر رکاب امام علی علیه السلام قرار داره اینها چطور خصوصیات داره. هایی که نزدیک شد معاویه میخواست از بین بوره، مالک اشتر از بین ببره چینه، دوراندیش بود. معاویه را مشوره داد که قرآن ها را باید بره نیزه بیاریم. اگر عمار یاسر در رکاب امام علی علیه السلام شهید میشه و او روایت امام حضرت رسول خدا پخش میشه که هر کس که حضرت عمار را شهید کرد او جهنمی است. اینجی امر عاص دوراندیش بود. معاویه سمجاو کرد که بگی که ایره علی کشته در قچره چون جنگ آورده شیره. مشوره داد. معاویه متوجه بود که فردی را ما باید بیرم که دوراندیش باشه، تزیه شی، تحلیل شی، انالایز شی بسیار مضبوط باید باشه. واقعا عجیب است در تاریخ آدم توق منو امر عاص ولی زیرک ولی انسان معاویه را میگه که هر کاری که اشتباه کردی بنداز به گردن خداوند متعال بگی خدا میخواد درو. معنی یک موضوعی هست که دمنی جبر اختیار که حکومت بنی عباس، مامون رشید ولی انسان ها، مامون متوکل عباسی ولی انسان ها، اینها آمدن هر کاری را برای پروردگار عالم انداخت. از علما درباری علما استفاده کرد، از اشاعره ها استفاده کرد، گفت هر کاری که انجام منی ظلم منی بگی خدا درو مونه. توحید افعالی را انکار کرد. اینا از خاطر درو میگم زنی من انسان های دوراندیش البته کنارش با ایمان هم است. تمام صفات را باید مد نظر بگیریم.